مجید چیکار داری میکنی؟ دارم این سامسونگ رو میبینم. واقعا یه سری هم طرفدار فقط سامسونگ هن، یعنی هر برند دیگه ای بهشون میگه اصلا میگن نه فقط سامسونگ. خب پس ما هم امروز اومدیم واسهتون توی آلفاتک توی باز قیمتی های مختلف فقط و فقط سامسونگ معرفی بکنیم. پس بزن بریم. خیلی خوش اومدید به ویدیوهای جدید آلفاتک. من مجیدم. منم امیرم. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. بریم سراغ سامسونگ بازار ببینیم آقا. الان این ویدیو مخصوص شماست. کسایی که میخوان دیگه سامسونگ بخرن. دیگه نگید خواهش میکنم چیزای بد راجع به برندهای دیگه. ما سامسونگ هم دوست داریم به خدا. سامسونگ. با من دیروز یکی کامنت گذاشته بود که آقا گفته بود من ناخونکارم، چی پیشنهاد میدین؟ اولین چیزی که بهش پیشنهاد دادم تو 15 تومن آسیو سامسونگ بود. ما سامسونگ پیشنهاد میکنیم. نه اگه ناخونکاری 15 تومن آسیو 5. بعدش اگه شیائومی خواستید مثلا پوکو X6 بخرید. توی این اوضاع اسفناک بازار و اینکه اقتصاد و همه اینا مشخصه، لازم به توضیح نیست. نه نگفتم بده، گفتم مشخصه. آره، و اومدیم بهتون کمک بکنیم که اگه قصد خرید گوشی سامسونگ داری توی بازار قیمتی مختلف چی تو پیشنهاد بدیم برید دیگه پولتون رو جای خوب هزینه بکنید. اگه دوست داشتید تو کامنت ها واسمون بگید برای شیائومی یا برندهای دیگه هم واسهتون بگیریم. خیلی دوستتون داریم. آقا اولین گوشی چیه؟ شروع کنی؟ نه بابا مسخره بازی. از اول اولین گوشی که الان هفته اول آبان ماه 1403 شما میتونید تهیه بکنی که دیگه اوکی باشه، دوربینش نمیدونم دیگه هیچی نخوای هزینه بکنی، آسفنج اس. البته که شما آسفنج هم میتونی هزینه بکنی، ولی هولوش یه هولوش 700 تومن اینا هزینه کمتر باید بدی، در صورتی که دوربینش ضعیف‌تره، سی پی یوش ضعیف‌تره و حالا اونقدر صفحه نمایش و اینا چیز نیست، ولی خب همون یه دوربین و یه سی پی یو برای 700,000 تومان واقعا خیلی بیشتر میارزه. و ما اینجا یه دونه آسفنج اس داریم که بدنه پلاستیک داره، تماما پلاستیک، صفحه نمایش نسبتا خوبی داره نسبت به قیمتش و یه اسنپ دراگون 680 داریم که گوشی 4G و 5G ما اینجا نداریم دیگه، اصرار نکنید که 5G میخواید و اینا. رم 464 از قیمتش هم هولوش چقدره؟ هولوش 6500 که ما اینجا 3 تا دوربین هم داریم، 2 تا لنز 2 و یه لنز 5 مگاپیکسلی و یه سلفی 13 مگاپیکسلی. گوشی که جای A14 اومده، شبیه A14 و کیفیتش نسبت به A14 خیلی بهتره. A14 بودن کسایی که ناراضی بودن میگفتن هنگ میکنه فلان بیسار. همین اتفاقا امروز بابای امین، خب نه بابای که نه خودش گفت بابا یه گوشی A14 داره و اینا براش گرفتیم، اصلا راضی نیست و اینجور چیزا. و گوشی خوبیه بچه‌ها، من پیشنهادش می‌کنم. آره گوشی خوبیه که بخواید بخرید. من سراغ گوشی بعدی که فکر کنم 2-3 تومن بره بالاتر دیگه نداره سامسونگ چیز دیگه ای. ببینید این چیزایی که ما واسهتون معرفی می‌کنیم کف چیزیه که دیگه به دردتون میخوره و میتونید تهیه بکنید. گلکسی A15 که 2 تا نسخه داشت، یه 4G داشت یه 5G داشت، نمیدونم چرا همچین حرکتی زد. اما اینی که ما واسهتون آوردیم سعی کردیم که قیمت‌های پایینی بهتون بدیم که دستتون بازتر باشه. به خاطر این غذا خوردیم قبلش. گلکسی A15 4G یه CPU هلیو G99 داره و باتری 5000 صفحه نمایش AMOLED خود سامسونگ و همون صفحه نمایشی که هست. اما اینجا ما 3 تا لنز دوربین داریم که 50 مگاپیکسلی، 5 مگاپیکسلی و 2 مگاپیکسلیه که لنز سلفی 13 مگاپیکسلی هم داریم. این از بخش عکاسیشی بدنه پلاستیک هم داریم توی A15. و نکته‌ای که حالا من داشتم نگاه می‌کردم اینه که سامسونگ دوربین زیر 13 نداره. خیلی جالب بود. دوربین سلفی زیر 13 نداشت. خب دیگه یه دونه زده برای همه دیگه. آره. چه کاری؟ واقعا کاریه. و این گوشی A15 و شما دیگه کف با رم 6 حافظه 128 میتونید رو قیمت 10 میلیون و 100 10 میلیون و 200 تهیه بکنید و این قیمتایی هم که ما بهتون میدیم تماما ریجن ویتنامه. آقا اگه چه میدونم رفتی جایی گفتن انقدر گرونتره به خاطر این قیمت ویتنامشه که دیگه مثلا باید گرونترینش باشه. آره.
دیگه این قیمتشه. گوشی بعدی اگه یه خورده بیایم بالاتر بیشتر از یه خورده بعد بیایم بالا و اینجا ما شاهد A25 هستیم که کامل A15 رو میشوره میبره. من خودم به شخصه توی آلفاتک اگه قراره که آقا گوشی که هولوش 10-12 تومن هزینه بکنی، قطعا انتخابتون A25 A15 رو بذارید کنار. هم از نظر صفحه نمایش، هم از نظر CPU، هم از نظر دوربین و هم از نظر خود اسمش دیگه. اون 15 این 25 دیگه 10 تا بالاتره. 10 تا بالاتره. ما اینجا شاهد بدنه پلاستیک هستیم و خود CPU اگزینوس سامسونگ که CPU 1280 ما اینجا داریم که یه CPU که شما به راحتی میتونی هر کاری باهاش انجام بدی. کار یه مقدار سنگین هم اوکی، مشکلی نداره، ولی در صورتی که اگر رمتون بالاتر باشه و CPU میارده است دیگه، توقع اونجوری نمیشه ازش داشت. برای کیا خوبه این گوشی؟ برای کسایی که آقا میخوان استفاده معمول داشته باشن، 4 تا بازی نصب بکنن، 4 تا برنامه نصب بکنن، اونقدر هنگ نکنه که رو اعصابشون باشه، مثلا آقا مثل 10 11 نباشه که دیگه اینجوری بکنن دیگه هر از اون باشه. آره ما اینجا رم 628 داریم پایه این گوشی و قیمتی هم که برای این گوشی هست 12 تومنه. برای رم 6 حافظه 128 که تا 8256 ما این گوشی رو توی بازار داریم. دوربینایی که این گوشی داره بازم 50 و از اون طرف هم یه 2 همیشگی و یه لنز 8 اینجا اضافه کرده که با یه سلفی 13 مگاپیکسلی کارو براتون توی دوربین جمع میکنه و میشه استفاده خوبی داشته باشی. ولی اگه قراره یه مقدار دوربین بهتر باشه باید بری سراغ گوشی بعدی که گلکسی A35. یه توضیح من بهتون بدم بچه‌ها، A24 و A34 هنوز توی بازار موجود هست، اما با توجه به اینکه قیمت سری‌های جدیدشون 35 و 25 دیگه بالانس شده، دیگه ارزش خرید نداره نسل قبلیش. برید سمت 25 و 35. یه تفکری هست میگن آقا خب ما میریم مثلا A34 رو میخریم که چرا؟ چون امتحانشو پس داده. نسل جدیدی دیگه آقا، این هم ممکنه یه سری مشکلات داشته باشه، مثل همون A14 هنوز مشکل داره، اما A15 اون مشکلات A14 رو نداره و اوکی شده. قاعدتا نسل یه مشکلات جدیدتر داره، یه مشکلات جدیدتر پیدا میشه واسهشون که این داستان همیشه هست آقا. کنار اگه ارزونتر بود خدایی آقا میصرفید. بعدم اینجوریه که سامسونگ اینجوری کنه. الان مثلا A35 داده، A35 اومده جای A54 رو گرفته یا A25 اومده جای A34 رو گرفته. یعنی مشخصات اینا اگر که دقت کرده باشی تقریبا شبیه همه، هیچ فرقی ندارن. A35 هم گلکسی A35 هم یه بدنه پلاستیک داره. دقیقاً CPU هم یه نسل بهتر شدن. داخل A25 ما 1280 اگزینوس داشتیم، اما اینور 1380 و دوربین سه‌گانه‌ای که 50 مگاپیکسل، 8 مگاپیکسل و 5 مگاپیکسل شده. توی گوشی هایی که قبل معرفی کردیم واسهتون معمولا اون 2 مگاپیکسل ته سنسور عمق میدانشون بوده، اما از اینجا به بعد ما دیگه داستان اولترا واید و ماکرو رو هم داریم و باتری همون 5000، صفحه نمایش قاعدتا بهتر. گوشی واقعا خوبی شد. A35 واقعا گوشی خیلی خوبی شد، محبوبه. آره رنگای خیلی خوشگلی هم داشت و ما که خودمون دادیم به هر کسی که دادیم راضی بوده. معمولا کسایی هم که سری A3 یا مثلا سری A13 گانه نمیدونم چی میگن، سیگانه ها رو میگیرن، C1 C1 C2 C3 C4 C5 معمولا اوکی بودن. هیچ مشکلی باهاش نداشتن، استفادهشون اوکی بوده، حتی خرابی و اینا هم خیلی کمتر داشته. حالا اینکه مثال آقا LCD میشکستن، الان مثلا A32 ما LCD شکسته خیلی زیاد داشتیم. چرا؟ چون یه مقداری نمیدونم به خاطر بدنه پلاستیکش بود چی بود، ولی کلا خیلی LCD ما ازش عوض کردیم به شخص خودمون ولی خب مشکل نرم افزاری یا مثلا سخت افزاری اونجوری که بخواد تعمیر بشه نداشته و معمولا گوشیای پایدارتری بودن نسبت به بقیه سریای A. و سلفیش هم که همون 13 مگاپیکسله و قیمتش هم بخوام واسهتون بگم روی هولوش 15 و 600 700 تومنه که بازم میگم پارت نامبر ویتنامشه یا ریجن ویتنامشه. بله بریم سراغ گوشی بعدی. گوشی بعدی که
آره دیگه 99% شبیه A35 ولی خب با یه مقدار امکانات بهتر. سی پی یو 1480 هولوش یه نسل بالاتر شده نسبت به قبلیه، دوربینای بهتر و از اون طرف صفحه نمایش و بدنه فلزی، بدنه آلومینیومی که ما توی A55 داریم. این گوشی یکی از محبوب ترین گوشیاییه که فعلا توی بازار هست. توی رنج قیمتی هولوش 19.5 شما رم 8 حافظه 256 شما میتونید تهیه بکنید. پایین‌ترش رم 828 هم هولوش 2 تومن ارزون تره ولی خب برای 128 گیگ حافظه میارزه. آقا ارزششو داره که شما هولوش 2 تومن بیشتر بده. خب حالا مثلا میگه آقا یه مموری 128 می‌خریم میذاریم تنگش فلان می‌کنیم مثلا با 500 600 تومن کارو در میاریم، ولی چیزی که روی خود گوشی هست تا اینکه جانبی باشه خیلی فرق می‌کنه. البته اگر استفاده داشته باشه، اگر استفاده داشته باشه همون 128 رو بخر. این گوشی 3 تا لنز داره، یه لنز 50، یه لنز 12 و یه لنز 5 مگاپیکسلی که شما خیلی عکسای خوبی میتونی باهاش بگیری. درسته که لنزش با لنزای بقیه گوشی‌ها یا پایین رده‌های خودش اوکی بوده یا مثلا عین هم بوده، ولی دریچه فوکوسش فرق میکنه، سی پی یو بهتری داره، پردازش خیلی بهتری داره، فیلمبرداری خیلی خفن‌تری داره. فیلمبرداری خیلی خفن‌تری داره. ما اینجا 4K ساپورت میکنه و از اون طرف هم یه سلفی 32 مگاپیکسلی داره که از 13 یهویی اومد روی 32 و واقعا سلفی بی‌نظیری ما داریم توی این گوشی. همون حتی عددش هم که باشه، واقعا من خودم به شخصه هر گوشی سلفی 32 بوده بهترین عکسای سلفی رو میتونستی باهاش بگیری. این گوشی یه گوشیه که خیلی محبوبه، ارزش خرید خیلی بالایی داره با اینکه A55 هم قیمت با A54 ولی ارزش خرید A55 خیلی بیشتر و بهتره. درسته A54 مشکلی نداشته، نمیدونم چیزی نبوده، به قول گفتنی امتحانش رو پس داده، ولی خب A55 هم دقیقاً همینجور بوده، ما هیچ مشکلی باش نداشتیم. افرادی که خریده بودن و همکاری که فروخته بودن هیچ کسی هیچ مشکلی باش نداشت. اگر شما مشکلی چیزی حالا وقت داشتی یا مثلا مخالف نظر ما بودی، حتما برامون کامنت بکنیم و این ویدیو رو لایکش بکنیم. البته ما لایکش بکنیم، شما کامنت رو بکنید دیگه. دورم چنل ساب داشته باشید که به ما خیلی دارید جدیدن انرژیای وحشتناک زیادی میدید. سی پی یو شو یادت رفت 1480 دیگه عزیزم، گفتم اول کار 19500 هم قیمتشه. تنها تفاوتی که با A35 داره این گوشی سر دوربین و سی پی یوشه. یعنی اگر شما LCD و باتری و نمیدونم حالا بدنه هم زیاد اونقدر مهم نیست، ولی خب بازم فلزیه دیگه، آلومینیومه، بذاری کنار. اگه نخوای اینقدر هزینه بکنی حتما برو سراغ A35. امیر میخوایم بریم سراغ گوشی بعدی سامسونگ. گوشی که از خانواده یه پرچم داره ولی همون کوچولیشونه. در صورتی که این گوشی خیلی خوبه و ما کامل داخل آلفاتک بررسیش کردیم، ولی سامسونگ سر اومد و ضعفشو جبران بکنه با معرفی یک سری بالاترش، یعنی 23 رو کرد 24 FE و ما شاهد بهتر شدن توی سی پی یو، توی پردازش، توی یه مقدار باتری و حتی حاشیه صفحه نمایش که توی S24 کامل کمش کرده. ویدیوی بررسیشو اینجا براتون میذاریم، حتما مقایسهشون کردیم، خودتون برید انتخاب بکنید. ولی الان میخوایم S23 FE رو معرفی بکنیم، گوشی که هولوش 7-8 تومن با سری جدیدترش که اون نقاط ضعف و پوشونده خیلی بیشتر فرق داره. آره یه سری ها دیگه من حداقلشو اندازه گرفتم گفتم و هنوز قیمتش خوبه، هنوز ارزش خرید داره و گوشی خوبی. دقیقاً دلیلی که ما S24 FE رو نیاوردیم و اینجا بهتون معرفی بکنیم به خاطر قیمت زیادیه که هنوز داره و ارزش خرید نداره به نسبت قیمت، چون رو هولوش 36 تومنه. اما شما میتونید روی 28.5 تا 29 تومن S23 FE رو بخرید که سی پی یو اگزینوس 2200 داره و کار واقعا راحت واسهتون در میاره. تنها ضعفی که این گوشی داره همون نکته باتریشه که 4500، اما از اون طرف بدنه آلومینیوم داره، دوربین خیلی خوبی داره که لنز سگانه 50 مگاپیکسل، 8 مگاپیکسل و 12 مگاپیکسلی داره، اما از اون طرف سلفی 10 مگاپیکسلیه. ولی خب سی پی یو به نظرم جبران میکنه و عکسای خوبی رو واسهتون پردازش میکنه. این قیمتی هم که بهتون دادیم واسه رم 8 و حافظه 256 شه. بریم بالاتر دیگه بالایی وجود نداره. دیگه بالایی که
S24 اورتا که دیگه واقعا گفتن نداره، بهترین گوشی که شما ارزش خرید داشته باشه، قیمتش نرفته شده باشه بالا، رجیستر هم شده باشه پایین، رجیستر هم شده باشه، امکانات خیلی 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 خوبی داشته باشه، دوربینش، سی پی یوش، نمیدونم حالا بدنه یه مقدار، شکل ظاهری واقعا گوشی جذاب و زیباییه. بله. چیزی نیست، همون S24 اورتایی که براتون گفتم و قیمتش هم اولش 61 تومن. خیلی خوبه قیمت. جای تعریف نداره این گوشی دیگه، واقعا همه چی تمومه. اگر واقعا میخوای یه گوشی خوب داشته باشی و کامل دستت و کاملیش از این نظر حتی کاملی که نسبت بگیم نسبت به آیفون ها قلم داره، همین قلمه خودش واقعا خیلی چیزا رو، خیلی نیازا رو براتون برطرف میکنه و بی‌نظیره دیگه. مشخصاتش رو خودتون میدونید ولی من یه جست گریخته براتون میگم. همین اسنپ دراگون 8 نسل 3 بس تموم شد. لنز 200 مگاپیکسلی مین بسه و ما اینجا شاهد بدنه تیتانیوم هم هستیم، تیتانیومی که هم سبکش کرده، هم جذابش کرده، هم خوشگل‌ترش کرده و دیگه شاهد صفحه اجما نیستیم. و گلسای صاف، گلسای راحت، شیشه میذاره یه جوری چسبیدش. تمام شده رفت. این هم بود از معرفی گوشی‌های سامسونگ که توی بازارهای مختلفه. نظرتون چی بود راجع به این ویدیو؟ اگه میخواید راجع به برندهای دیگه هم میسازیم، یا اینو میخری یا مثلا بگو آقا من بین این و این موندم، یا اونو میخوام بخرم، یا اصلا نه اینو میخوام بخرم. توی چنلمون هم کلی ویدیو مقایسه بین این گوشی و این گوشی گذاشتیم، حتما یه سر بزن. شاید چیز اسمش تو راهنمای خرید، پلیلیست راهنمای پلیلیست، بله تو پلیلیست راهنمای خرید برید و مقایسه گوشی رو برید. شاید سوالتون هم برطرف شد. خیلی خیلی دوستتون داریم بچه‌ها، ولی اگر میخوای اینقدر پول بدی همون S23 FE نرو 24 بخر. خدا نگهدار. خیلی دوستتون داریم بچه‌ها. من واقعا سابسکرایب ها و کامنت ها و لایک های شما رو میبینم، خیلی انرژی میگیرم. نویز کانسلینگ آن. سری M هم داشت و حتی سری F، ولی چرا ما معرفی نکردیم؟ آره F و M چرا ما معرفی نکردیم؟ چون آشغاله. دقیقاً اشتباه گفتی، چون اصلا توی ایران هیچ گونه لوازمش نیست. چرا M داریم ما؟ M22 گارد داریم بابا جدید امیر